شعر و سرود را حسن آغاز می بخشیم. قدم مبارک شما خجسته باد. ستاره که بیدرخ شد و ماه مجلس شد. بگذار شاعر بسیار بلند باشد، بزرگترین شاعر، اما سرود نویسی این یک هنر خاص است که هر کس نمیتواند. زبان بسیار زیبا و شیوا و روان و اما تعبیرهای خاصش دارد سرود که اینا آموختن کرد، دانستن در کرد. و وقتی که شاعر بانو در همین مشورت شعرشان را خواندن، سرودشان را خواندن، با همه ما یک دلانه کفکوفی کردیم، به خاطر اون که ما یک شاعری سرودنویس پیدا کردیم. تا کنون افسانه بودم، جاده ها بودند بیرنگ، امشبم پدرود آمد شیشه ها در سایه سنگ. هیچ چشمی نیست گویا پشت این دروازه تنگ، میلی درک خیش دارم نیست از میمه سری ننگ. ابری چشمانم ببارد تا بشوید این همه چنگ، روی این تصویر زیبا باید اکنون یک کمی رنگ. تا نباشد دیدنی ها از دلی فرسوده زنگ، روح در جسمم نجنجد جنگ. تا کی؟ تا با کی جنگ؟ روی این تصویر زیبا باید اکنون یک کمی رنگ. من شاعر نیستم، دوای شاعری ندارم، ترانه نویسم، موسیقی رو از شعر کمتر دوست نمیدارم. وقتی که یک سرودم فضای یک دل و یک محفل رو فرو میگیرد، در اونجا خوشبخت میشوم، صد بار از خودم افتخار میکنم، خلاص. وقتی که خونه خواب من بالای سرم هر صبح همسایه من رو با ترانه خودم بیدار میکند، از این خوشبختی بسیارتر نیست. من هیچگاه از صحنه نمیترسیدم، یگان وقت هیجان نداشتم، ولی انا میلرزم میلرزم. من در این تالار فقط از یک کس میترسم، از مادری جانم. من نمیدونم در کدام طرف نشسته است که من هم طرف کمتر نگاه کنم، وگرنه خودم را گم میکنم. کجاست مادری من؟ باز باران دانه دانه، قطره قطره، سیل سیل، چکچکی باران نوای دیگر است. بعدی باران گردها پاکیزن، روی زخم دردهایم تازن. بعدی این باران هوای دیگر است. باز باران، باز رد و برق ترساند مرا، یاد آورد از هراس کودکی. از صدای رد و برق آغوش مادر بود نشیمنگاه من. بعدی باران آن نهانگه را همه گفتم سپاس کودکی. آن سپاس کودکی بود آشامیدن بوی مادر، بوی لذتدار مادر. بعدی باران روی گلها، گلنما رخسار مادر، یاد آورد روی مادر، بوی مادر، گلنما رخسار مادر. سیل باران گریه های زار مادر. بعدی باران یاد مادر بود فقط، بعدی باران یاد مادر شد فقط.